Hello friends, welcome to my channel. سلام دوستان عزیز، به کانال من خوش اومدید. برای شروع کار با توجه به اینکه ابرو دفرمه شدیده، بهتره که برای مبتدی‌ها با استفاده از خط سفید از وسط بینی تیغه بینی خط میکشیم و زیر ابرو و بالای تاج ابرو رو هم مشخص میکنیم. این نقطه پایین تر از این نقطه هست، همونطور که میبینید. پس ما باید جوری برداریم که دو ابرو در حالتی که اگه طرف فرصت نکرد که طراحیش کنه باز هم زیبا باشه. اگر در ویدیوهای قبلی من مشاهده کرده باشید، بعضی ابروهایی که دفرمه شدید هستن و اول با قیچی شروع به کار میکنیم، ولی در این ابرو لازم نیست. میتونیم با برداشتن موهای زائدی که فاصله زیادی از خط طراحیمون داره، اول یه بیس و چارچوبی رو برای اون محیطی که میخوایم کار کنیم مشخص کنیم. حتما موهای درشت رو با موچین بردارید، چون اگه بخواید که با بند این کارو بکنید، این مو دور بند میپیچه و باعث بشکن میشه. من در اینجا ازتون معذرت میخوام، چون وقتی که داشتم ابرو برمی داشتم متوجه نشدم که خود دستگاه داره زوم میکنه روی دستم نه روی ابرو و من دارم زیر تاج و خط رو تشکیل میدم. اگه میخواستم یک فیلم رو حذف کنم، اون وقت بعضی دوستان میگفتن خب پس کی زیر تاج رو برداشتی، که در اینجا واسه همین حذف نکردم که ببینید زیر تاج رو از اینجا برداشتم و ما یه خط فرضی از زیر تاج کمی کمان میتونیم بذاریم. البته بهتره که در وهله اول یه چارچوب خیلی ساده برداریم. در ویدیوهای آموزشی قبلی هم اشاره کردم که بهتره هر دو تا ابرو به یه اندازه جلو برن و ابروی سالم و فضای ابروی ناقص نکنیم. بعد از اینکه چارچوب این ابروی راست که افتاده تره رو در آوردم، میرم سراغ ابروی چپ و ابروی چپ رو دقت میکنم، چون هم تاج بالاتری داره هم طول ابروی بیشتری داره. باید این رو در نظر بگیریم که تقریبا نزدیک بشه به ابروی راست. ابروی راست معمولا از زیر پرتره و از بالا خالی تر و ابروی چپ برعکس، از زیر خالی تر و از بالا پرتره. پس ما باید یه تعادل و توازنی بین این دو به وجود بیاریم. برای کسانی که به تازگی با کانال من آشنا شدن، من ملودی هستم و در زمینه‌های مختلف هنری فعالیت دارم. چنانچه به این محتوا علاقه داری، لطفاً کلید سابسکرایب یا مشترک شدن رو بزن و زنگوله کنار اونم فعال کن تا هر زمان ویدیوی جدیدی گذاشتم از اون مطلع بشید. و اگر ویدیوی من رو دوست داشتید، لطفاً کلید لایک رو بزنید و اونو با دوستانتون به اشتراک بگذارید. این کار کمک میکنه تا با انرژی و انگیزه بیشتری به کارم ادامه بدم. ممنونم. همونطور که میبینید برای فرم دادن من شروع میکنم از قسمت تاج ابرو. یک رنج رو میرم جلو تا کم کم حالت قوس و کمان رو ایجاد کنم تا این ابرو قوسش نزدیک بشه به ابروی چپ. و همونجور که میبینید پوست ابرو رو باید بکشید که وشگون گرفته نشه، پوست مشتری یا دوستمون. یک نکته مهم بگم و اونم اینه که وقتی که میخوایم ابروی رو حالت بدیم، جدا از این که این شخص چند سالشه، چه شخصیتی داره، چه فرم صورتی داره، یه سری نکات ریز هستش که باید به اونا توجه کنیم. خواسته شخص که خب در وهله اول خیلی مهمه که مثلا طرف دوست داره پهن باشه، ابروش دم اندازه کافی داشته باشه، کوتاه باشه. ما همه اینا رو توجه میکنیم. ولی به فرض اگه یک شخص مثل ایشون وزنش رو کم کرده باشه و چهرهش کمی شادابیش رو از دست داده باشه، ما بهتره که کمی قوس و کمان رو بیشتر کنیم تا شخص کمی حالت شادابتر بگیره. دیدید که میگن وقتی که میخواید وزنتون رو کم کنید، اول اینجا صورت خودشون نشون میده. پس ما این نکته هم در نظر میگیریم که این شخص تو چه شرایطیه. البته بعضی وقتا یک نفر میخواد بره مثلا یک جشن عروسی، میخواد میکاپ خاصی بکنه یا جشن تولد یا هر چیزی، ابرویی که واسه هر مناسبتی برمیداریم کاملا متفاوته. همونطور که قبلا گفتم، از قدیم میگن که شاه صورت ابروه. پس ما باید تمام نکات لازم رو لحاظ کنیم تا نتیجه چیزی بشه که مطلوبمون باشه. همیشه ابروها رو خوب شونه بزنید و بعد قیچی کنید. میبینید من کمی فشار میدم ولی خیلی پایین برش نمیزنم، کمی با فاصله این کار رو دارم انجام میدم که وقتی ابرو رو رها میکنیم یهو اون منطقه خالی نشه.
اینجا هم که میبینید کمی من ابروها رو به سمت پایین که گرفتم ولی با فاصله این برش رو ایجاد میکنم. حالا من در اینجا با توجه به خط زیری که زیر ابروی راستمه میخوام خط ابروی چپم رو تشکیل بدم. با توجه به این خط سفید شروع میکنم به برداشتن. همونطور که میبینید اینجا یه بازم دوربین زوم کرده رو انگشتام، ولی تمام تلاشم کردم که با بهترین کیفیت فیلم برداری کنم. همونطور که میبینید من ابروها رو با انگشتان به سمت بالا کشیدم و پوست رو از حالت جمع شده باز کردم. هر قسمت کشیدگی خاص خودشو داره. یک نکته مهم که قبلا هم گفتم دوباره تاکید میکنم، همیشه ابروها رو در جهت رویش مو بردارید. به هیچ وجه برعکس ابرو رو نکشید، چون فولیکول آسیب میبینه، مو داره شکست میشه، ممکنه دیگه این فرد ابروهاش پر نشه. بعضی‌ها دوست دارن دوباره به حالت نچرال برگردن. پس ما باید مراقب باشیم که ابروها رو در جهت رویش خودشون شروع کنیم به برداشتن. هر زمان خواستید که ابروی رو فرم بدید و کمی مدل دار کنید، هیچ وقت از بالای ابرو این کار رو نکنید و هیچ وقت مواظب باشید با بند در ادامه از بالای ابرو موی اصلی رو بر ندارید. همیشه از زیر ابرو، به خاطر اینکه کمی چشم و ابرو فاصله پیدا کنه و شخص چهره شادابتری پیدا بکنه، از زیر ابرو اون قوس‌ها و مدل‌ها رو ایجاد کنید. برای برداشتن این وسط ابرو دقت کنید نسبت به خط وسط از هر دو طرف یکسان دارید برمی‌دارید. مثل همین کسانی که مبتدی هستن بهتره که این خطوط رو رعایت کنن. توی پوشه و پلیلیستی که راجع به ابرو برداشتن من هست، یک ویدئوی اختصاصی هست مربوط به برداشتن و مپینگ ابرو که میتونید ببینید چجوری با خطوط سفید میشه طراحی انجام داد که دقت بره بالاتر. از اینکه چارچوب ابروی چپ هم مشخص کردیم، کمی تو جاهای خالی بهتره که سایه قهوه‌ای کار بکنیم تا یه وقت اشتباهاً ابرو رو فرم اشتباهی ندیم. همونطور که میبینید من کمی کشیدم واسه اینکه مطمئن باشم که اشتباهاً ردیفی رو بر نمیدارم. هر جا که جای خالی بود بهتره که اون ردیف ناقص نشه و با استفاده از سایه نقش مکمل داشته باشه و کمکمون کنه که ما خطای دید باعث نشه که اون مسیر رو بخوایم اضافه برداریم. گاهن برداشتن دم ابرو در ابروی راست و چپ شبیه هم نمیتونه باشه، چون خواب ابروها در دو تا ابرو متفاوته. بعضیا به خواب و جهت رویش خوبی خوابیدن، بعضیا نه، یه خورده بدقلقن. ما باید دقت کنیم موقعی که میخوایم دم ابرو رو برداریم به چه صورت و به چه میزان میتونیم ابرو رو کوتاه کنیم تا بتونیم یک فرمی شبیه به هم در دو تا ابرو ایجاد کنیم. همیشه از شخص بخواید بعد از اینکه یک مرحله ابروهاشو برداشتید چشماشو باز کنه. بعضی از افراد موقع صحبت کردن یا باز شدن چشماشون کمی یکی از ابروهاشون رو بالاتر میدن. پس ما باید حواسمون باشه که اینو لحاظ کنیم که یهو موقعی که بلند شد خودشو تو آینه دید نگه چرا این ابروم بالاتره، در صورتی که وقتی چشاشو بسته ابروها کاملا شبیه هم شدن تا حدودی. همیشه سعی کنید که همونجور که گفتم با استفاده از موچین موها رو بردارید، چون تسلط بیشتری دارید نسبت به زمانی که بخواید این کار رو با بند انجام بدید. همیشه سعی کنید که صورت رو از موهایی که زائدن و برداشتید تمیز کنید و محیطتون تمیزتر باشه. و یکی دیگه این که مرتب موها رو فرچه بکشید. اگر فرچه نداشتید میتونید از فرچه های ریمل تمیز که خالی شدن استفاده کنید، بشوریدشون و بذارید برای کار ابروتون. برای کسانی که صورت چربی دارن یا مستعد جوش هستن بهتره که این موهایی که به اطراف پراکنده میشه رو با یه دونه پنبه الکلی پاک کنید. اینجوری خیالتون راحته که مرتب محیط ضد عفونی میشه.
یه نکته مهم دیگه اینه که بعضی از افراد میان مراجعه میکنن و ابروهاشون رنگ شده، از قبل رنگ داره، یه سری سیاه رشد کرده. این افراد بهتره که اول ابروهاشون رو یک دست کنید و بعد شروع کنید به برداشتنشون. اگه این کار نکردید با استفاده از یک مداد ابروی تیره کمی کادر رو مشخص کنید و بعد بردارید، چون رنگ روشن ابرو باعث میشه که نازکتر به چشم بیاد اون قسمت هایی که دارید برمیدارید و همچنین وقتی که تیره است و بلده و کمی رنگ خیلی خودشون نشون میده باعث میشه که فکر کنید مثلا اون منطقه رو پهن‌تر برداشتید، دچار خطای دید میشید. پس بهترین کار یک دست کردن ابرو قبل از فرم دادن اونه. برای قیچی کردن ابروها یه نکته دیگه بگم، اون هم اینه که بعضی وقتا یه ابروی نیاز داره که کمترین حالت ممکن قیچی بشه. چرا؟ چون تارهای ضعیفی داره، تارهای ظریفی داره. پس چی شد؟ ابروهای تارهای ضعیف و ظریف رو بهتره که کمترین حالت ممکن قیچی کنیم و شخص بخوایم که با ژل‌های تقویت کننده اونو تقویت کنه و رو به بالا شونه‌شون بکنه تا تارهای ابرو در کنار هم منسجم‌تر و بیشتر دیده بشه. ولی یه سری ابروها هستن که تارهای ضخیمی دارن، به اصطلاح کلوفتر هستن. اینها رو باید با احتیاط خیلی زیادی قیچی کنید، چون زمانی که قیچی میکنید به اندازه هر بار قیچی کردن کمی اون تار مو سبکتر میشه و پرتابش به بالا و جهت قرارگیریش در کادر به سمت بالا بیشتر میشه. همونطور که میبینید بین ابروی سمت چپ و راست به یک اندازه جلو میرم. حالا شروع میکنیم به اون کمانی که گفتم میخوایم واسه شادابتر شدنش بدیم. همونطور که میبینید ابروی راست از سمت راست افتاده تره و تارای بیشتری داره و شروع میکنیم ردیف و دونه به دونه در جهت رویش مو جلو میریم تا به وجود بیاریم. پشت دم ابرو هم همونطور که میبینید یک خط صاف تشکیل میدم طوری که از روبرو کاملا صاف دیده بشه. با دو انگشتم طبق توضیحات قبلی ابرو رو گرفتم و نمیذارم از جاش حرکت بکنه که کشیدگی به وجود نیاد. برای بند انداختن از شخص میخوایم که با استفاده از دستی که مخالف جهت اون ابرو هست از بالا ابرو رو نگه داره. در اینجا چون دوستمون چراغ رو برای من نگه داشته نتونست که چشماشو واسه من به سمت پایین بکشه. باید با استفاده از این یکی دستش چشماشم به سمت پایین بکشه تا محیط کاملا صاف بشه و خطر گرفتگی با استفاده از بند صفر بشه. سعی کنید بند رو به هیچ وجه فشار زیاد وارد نکنید، چون ممکنه پوست شخص حساس باشه، هم به شدت قرمز بشه و اگر خشک و بی آب باشه حتی با استفاده از نخ ممکنه برش بخوره و دچار زخم یا آسیب بشه. من در اینجا سعی کردم تمام جهاتی که با بند کار میکنم رو نشون میدم. الان برای قسمت بالا همونطور که میبینید کمی با فاصله برمیدارم، چون قسمت بالای ابروی سمت راستمون کمی خالی تره و من میخوام این موهای کرکی باقی بمونه. قسمت پشت ابرو هم به همین ترتیب. ما دم ابرو رو از پشت شروع میکنیم به برداشتن. اگر پوست شخص نازکه ازش میخوایم که این قسمت ها رو به سمت پایین بکشه و باز کنترل کنه که دچار بشکن در قسمت پیشانی نشه. بهترین حالت برای برداشتن وسط ابروها از بالا به پایین هستش. همونطور که در تصویر میبینید قسمت ابروی سمت چپ از این سمت قابل دسترس تر هستش. زیر ابروها هم به همین طریق از قسمت راست به چپ همونطور میبینید پیوسته برمیدارم و وقتی جهتمون هم عوض کنیم بریم سمت اون ابرو، موهایی که از این جهت نمیتونستیم برداریم رو از جهت مخالفش به راحتی میتونیم برداریم. ابروی این سمت هم دقیقا مشابه اون ابرو
ازش میخوایم که بالای ابرو رو با دست جهت مخالفش بگیره. مخصوصا برای کسانی که وزن کم کردن و پوستشون به طور طبیعی شلتر میشه، ازشون میخوایم که خیلی دقیق پوستشون رو بکشن و نگه دارن تا دچار وشگون نشن. برای کوتاهی آخر من میام سمت چپ و ابروی سمت چپ رو در حالتی که از این زاویه بهش نگاه میکنم برمیدارم. همونطور که میدید من بعضی موها رو میلیمتری برمیدارم. بعضی وقتا ممکنه یه ابروی 1 میلیمتر باشه اندازش، ولی بودنش تو مسیر لازمه، چون خیلی از افراد مثل این شخص از اون دسته افرادی نیستن که مدام در حال آرایش کردن یا طراحی ابروشون باشن. برای تیغ انداختن بالای ابروها با استفاده از زاویه خوابیده دستمون شروع میکنیم به انجام دادن. همونطور که میبینید من پوست رو میکشم با 2 انگشتم و نگهش میدارم و هر قسمت رو در جهت خودش شروع میکنم به شیپ کردن. برای پشت پلکم که لازمه حتما این قسمت رو بکشیم تا به هیچ وجه دچار جمع شدن پوست نشه و بریدگی ایجاد نشه. و نکته مهم اینه که از شخص بخوایم به هیچ وجه حرف نزنه، صحبت که نکنه، هیچ نخنده، تا خدایی نکرده به قول معروف اومدیم ابروشو برداریم چشاشو گور کردیم پیش نیاد. تیغ زدن زیر ابروها و بالای ابرو باعث میشه که یه ابروی شارپ و تمیزی داشته باشیم، چون یه سری از موها هستن که نه با بند و نه با موچین برداشته نمیشن و با تیغ میتونیم به راحتی اونا رو برداریم. همونطور که روی دست تیغ میبینید یه سری چیزا هستن، کورکایی که اصلا حالت سفید دارند و یه سری پوست مرده به اضافه ابروهای زایدی که نمیشه برشون داشت. واسه همین بعد از کار با تیغ کاملا شخص ابروهاش از نظر شارپ بودن زیبا میشه. ممنونم که تا انتهای ویدیو همراه من بودید. امیدوارم در ویدیوهای بعدی شما رو ببینم. خدا نگهدار. Thanks for watching. I hope to see you in the next video. Love you. Bye bye.